سلام. تو این قسمت از پادکست ما تصمیم گرفتیم که بیایم یه جایی که احتمالاً اکثر تهرانی‌ها تا حالا اومدن و از نزدیک یک گونه خیلی جذابی از موجودات تحت عنوان پرنده ها رو اینجا دیدن. اما موضوع این قسمت ما باغ پرندگان نیست و ما نیومدیم در مورد باغ پرندگان صحبت کنیم. اومدیم در مورد یه فردی صحبت بکنیم که در حقیقت یه عاشق واقعی که عاشق یه چیزای عجیب غریبی هم میشه، عاشق یه سری پرنده هایی که آدم از نزدیک میبیندشون جرئت نمیکنه رو تو روشون نگاه کنه، ولی خب ایشون عاشق اینجور پرنده هاست و ساله که هم نقش سرپرست، ترینر، حالا اصطلاحات مختلفی به کار میبرن. توی همه این نقشا سعی کرده کنار این حیوونا باشه و این حیوونا رو از معضلات و مشکلاتی که توشن نجات بده. در خدمت آقای سام عسکری هستیم. سلام آقای عسکری. سلام، خوبین؟ خیلی خوش اومدید. متشکرم. خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستیم. متشکرم. آدم خیلی عجیبی هستید شما. اومدیم که این عجیب بودن و این عاشق بودن شما رو به نمایش بذاریم. بذارید اینجوری شروع بکنیم. اصلا داستان شما و حیوونا از کجا شروع شد؟ فکر کنم تقریبا 90% اونایی که کلا با حیوانات در تماسن، حالا چه حیوانای اهلی چه حیوانای وحشی، فکر کنم بچگیه. یعنی یه چیز نیست که ما بتونیم دقیق بگیم مثلا 1 سال پیش 2 سال پیش 5، نه، واقعا هممون از بچگیم. اونایی که واقعا تو های مجموعه هستن که عاشق پرنده هان، حالا تو قسمت‌های مختلف که خودشون هستن. منم واقعا از بچگی بوده. کجا بوده اگه بخوام خیلی دقیق تر بگیم؟ با خیلی چه دقیق حیوانی واقعا چه مثلا من موقعی که به دنیا اومدم تو خونمون سگ بوده و با سگم خیلی ارتباط داشتم و مادرم تعریف میکنه که یه چیز خیلی جالب که اصلا واسه من که غذا میذاشتن من میخوردم، بچه‌ها که دیدین غذا رو میریزن این ور اونور، مثلا پنجره که وا بوده کبوترا میادن دور من اون خورده غذاها رو میخوردم. واقعا بچگی بوده. همه اونایی که علاقه‌مند به این کارن، حالا چه حیوانات اهلی چه حیوانات وحشی، و واقعا اگر عشق نباشه اصلا نمیتونی. اولین حیوان چی بوده؟ اولین حیوانم تو پرنده‌های شکاری یا نه؟ کلا اولیش مسلماً پت بوده که سگه. اسمش چی بود؟ یادم نیست، خیلی بچه بودم. یعنی انقدر بچه بودم که اصلا سوارش میشدم. یه ژرمن بود که مال بابام بود، بعد سوارش میشدم باشیم برابر. انقدر من بچه بودم خدا. سوارش شد. خب الان چیز جالبیه گفتی اولین حیوان شکاری. خب شما چی کار میکنی دقیقاً؟ کارت چیه؟ من ترینر، مربی، سرپرست پرنده های شکاری باغ پرندگانم. حالا یه سوالی که واسه همه اینجا پیش میاد اینه که ما تو باغ پرندگان چی کار میکنیم و چه فرقی داریم با بقیه مجموعه ها. ما تو بحث پرنده های شکاری چون محیط زیستیه و کاملا زیر نظارت محیط زیست استان تهران، اداره کل استان تهرانه، ما 3 تا هدف داریم تو بحث پرنده های شکاری باغ پرندگان. اول یک سری پرنده های حمایتیه که سازمان واسمون میاره که متاسفانه به دست یه سری آدم های نمیتونیم بگیم ناآگاه با ساچمه این حیونا رو میزنن. چرا این کارو میکنن؟ اینو برام واقعا نمیدونم. یعنی نمیدونم یه بیماریه چه چیز خاصیه که پرنده شکاری که به عنوان تغذیه هم نمیتونن ازش گوشتش استفاده کنن، ولی علاقه دارن با ساچمه گوله میزننش. یه موزلیه که تقریبا همه استانامون درگیرن، نه تنها ما بلکه همه استان. یعنی به عنوان سیبل از دقیقاً سیبل استفاده میکنن. این پرنده میان تو بحث حمایت ما، یعنی ما تو زیستگاه نگرشون می‌داریم تا آخر عمرشون. متاسفانه با یه بال با یه پا مجبوریم شرایطشون نگه داریم تا وقتی که زنده است. دومین بحث ما پرنده‌هایی هستند که قابلیت رهاسازی دارن که باز زیر نظر سازمان محیط زیست ما پرنده ها رو آموزش میدیم، آموزش پرواز میدیم، آموزش شکار دوباره بهشون میدیم که بتونن برگردن به زیستگاه و تو طبیعت زندگیشون ادامه بدن. درسته. سومین برنامه باغ پرندگان در خصوص پرنده های شکاریمون اینه که جوجه هایی که به هر دلیلی از طبیعت حذف میشن توسط سازمان محیط یا دست متخلف گرفته میشه یا مردم میارن میدن به خود سازمان محیط به ما تحویل میده. اینا متاسفانه پرنده هایی هستن که قابلیت برگشت به طبیعت و متاسفانه تا آخر عمرشون ندارن. یه مثال برامون میزنی از این پرندهایی که نمیتونن مثلا همین شاهین بحری که پشت سرمونه، این شاهین بحری با یه وضعیت خیلی اسفباری واقعا وارد باشه و جوجه هم بود. یعنی چجوری بودش؟ چیکارش کرده بود؟ ببینید یکی از ایرادها به خاطر عدم آگاهی مردم ایران اینه که پرنده شکاری رو میکنن تو قفس.
قفس توتی سالان. خب این دقیقاً تمام پره حیوان رو خراب میکنه و یه تغذیه اشتباهی که مردم فکر میکنن خیلی دارن به حیوان رسیدگی میکنن، خیلی درسته، سنگدون مرغ، جیگر مرغ میدن که این به مرور کمبود کلسیم حیوان شروع میشه، نرمی استخوناش شروع میشه و هزار تا معایب دیگه داره. این حیونا وقتی میرسه دست ما تازه خدا رو شکر میکنیم پرنده هایی برسه دست ما که خود مردم از تو طبیعت، حالا الونا افتاده تو جاده به هر دلیلی، میارن صاف میدن دست سازمانی، نه اونایی که دست متخلفین بوده که سازمان ازشون میگیره. وقتی میرسه دست ما یعنی ما همه تلاشمون رو میکنیم، سرم تراپی میکنیم، میذاریم پرنده حتی اجبار 2 بار در سال بره تو لک که پرا زودتر برگرده. امیدواریم که واقعا بتونه برگرده. ما همه تلاشمون رو میکنیم. این دسته این دستن که پرنده هایی هستن که اوکی پیش ما بالغ شدن، شرایط جسمانیشون به نظر فیزیکشون کاملا سالم، پرواز میکنن، ولی اینا قابلیت برگشت به طبیعت رو هیچ جای دنیا ندارن. نه تنها ما الان به این مرحله رسیدیم که جوجه رو رهاسازی نمی کنیم، ولی همه جای دنیا خارج از ایران به هیچ عنوان این کار نمیشه. چون این واسه ما مهم بقای پرنده تو طبیعت. درست. اینی که ما به عنوان شو فیلم بگیریم، رهاسازیش کنیم، ولی زیر 1 سال یعنی پرنده 1 سال رو نبینه یا صید شه یا کشته شه. اینا دسته سوم اینان که همه میان میگن که چرا پرندهاتون سالمه و هنوز اینجان. خب اینا دسته ان که درست سالمه از نظر فیزیکی ولی اصلا توانایی بقا تو طبیعت رو نداره. یه مثالی خودت داشتی برام من میزدی، داستان ساموئل. آره ساموئل تعریف می‌کنی چی بود قضیه‌اش؟ یکی عقابایی که ببینیم ما بحثمون اینه که به همه پرنده‌های شکاری که اینا واقعا سررأس هرم غذایی ان و واقعا موندنشون تو قفس نه ما دوست داریم نه مردم. نه اینکه ما بخوایم اینجا واسه شو مردم ببینن استفاده، نه ما هم دوست نداریم پرنده سالم واقعا تو قفس بمونه. ما یه عقاب طلایی پیش ما اومد، 1 سال و نیم پیش ما بود، پروازش اوکی شد، شکارش اوکی شد، ما رو بردیم رهاسازی با هماهنگ سازمان محیط زیست، بردیمش واسه رهاسازی. خیلی هم قشنگ بردیم رهاش کردیم، خیلی هم قشنگ پرواز کرد. یعنی ما همه گفتیم که اوکی خب عالی بود، به هم دیگه دستم زدیم که ایول رفت. بعد فرداش دیدیم سازمان محیط زیست آوردش. این چرا اینجاست؟ گفت از این حیوونا چون طبیعت رو نمیشناسن، ما هر چقدر تو قفس به اینا آموزش شکار بدیم یا تو محوطه آزاد به اینا چیز، اون ترس رو دارن چون طبیعت هیچ تعریفی نشده براشون. از جوجه‌گر تو لونه دزدیدنشون اومدن پیش ما تو قفس و اعتمادشون به آدماست، نه به حیات وحش، نه به. خیلی جالب بود که سازمان برش کرد و این یعنی ترجیح دادش تو قفس زندگی بکنه یا در زیستش انجام بده. ببین بحث ما اینه که میتونه برگرده به چرخه طبیعت، یعنی اینکه صید شه، شکار شه، خوردش عقاب و هر پرنده شکاری دیگه، ولی وقتی که برمیگرده برگشت دیگه هیچ کارش نمیتونیم بکنیم. اون دیگه رسما حذف شده است. اون روز خوشحال شدی یا ناراحت شدی؟ وقتی پرواز کرد خیلی خوشحال شدم. وقتی پرواز خیلی قشنگ پرواز کرد، الله خود ما اومد رد شد رفت، ولی وقتی فرداش برگشت واقعا ناراحت شد. چرا؟ برای اینکه خوشحال نشدی برمیگرده دوباره پیشته؟ واقعا خوشحال میشم از اینکه حیوان برنگرده. یعنی تو طبیعت باشه، بدونیم یک جفت واسه نسل بعدی این پرنده ها اضافه شد. یعنی شادی تو به اینه که این پرنده ای که عاشقانه این همه وقت نگهش می‌داری، بزرگش می‌کنی، بره و دیگه برنگرده پیشه. بله. سخت نیست موقعی که اینو میفرستیش بره؟ ببین ممکنه اولش خیلی سخته. اولش آدم به هر حال نمیتونه بگه وقتی یه حیوان 1 سال و نیم 2 سال نگه می‌داری، یه دلبستگی خاصی بهش داری. هر حیوانی هیچ فرق نداره. از توتی گرفته تا عقاب گرفته هیچ فرقی نداره. شما وقتی یه ارتباط خاصی رو با یه حیوان شروع می‌کنی، دلکنه ازش سخته واقعا. چیز جالبی رو اشاره کردی، ارتباط با عقاب یا شاهین ارتباط گرفتن چه شکلیه؟ خیلی پیچیده و سخته. اصلا چیز راحتی نیست، برای اینکه بسیار حیوان پرقدرتی عقاب، بسیار حیوان پرقدرتیه. اصلا ارتباط میگیره. برای من عجیبه ببین که خیلی جالبه که عقاب‌ها برخلاف شاهینان فرمانبردار میشن راحت، ولی عقاب کلا سیستمش اینجوریه که به هیچ عنوان فرمانبردار نمیشه. مبنای ارتباط عقاب دوستیه و مستلزم نیاز این رابطه دوستی روزی 5 ساعت به بالا وقت گذاشتنه، 1 سال به بالا.
یعنی خیلی پروسه زمانبریه و تو دوستی شما دعوا داری، اخم داری، حوصله نداره و شخصیتا شبیه انسانه، یه روز حال داره یه روز حال نداره. خیلی حیوان پیچیده‌ایه، بی خودش نمیگیم ما ببر آسمون، در عین اینکه فوق العاده قدرتمنده ولی فوق العاده ارتباط دوستیش هم قشنگ و بسیار حیوان خاصی. یعنی هرچی از خصوصیات این حیوان بگم کمه، در عین اینکه فوق العاده پرخاشگره، فوق العاده قدرت داره و با خودش مطمئن قدرتی که داره، ولی با یک انسان انقدر ارتباط صمیمی پیدا می‌کنی که بغلش می‌تونی کنی، ماچش کنی، یعنی این تبادل احساسات خواهی داشت باهاش. ما اصلا کلا این هدف این حرفا، این صحبت‌ها هدف از این نیستش که اینا رو ما نگه داریم تو خونه، تشویق ترغیب مردم نیست برای نگهداری اینا تو خونه. اینا یه توضیحاتی از خاطراتیه که ما تو این 12 13 سال با این حیونا سرکله زدیم. شاید تو این 13 سال بالای 100 مورد ما رهاسازی موفق داشتیم. متاسفانه خیلی موقع‌ها بوده تلفات هم داشتیم. میگن یه ضرب مثلی هست، میگن که یه دیوونه سنگی میزه تو چاه، 100 تا عاقل نمیتونه در بیاره. داستان ماه یه آدم به خاطر تفریح شوخی سیبل میکنه این پرنده، وقتی سیبل میشه به عاقبتش فکر نمیکنه. ما قدیما شنیده بودیم اون شکارچی موقعی شکار میکنه برای تامین غذاش، نه واسه تفریح. الان متاسفانه جوری شده که شکار شده تفریح و واسه شون هدف مهم نیست، اون حرکتی که دارم و این خیلی یه چیزی که احتمالاً تا اینجای کار مخاطبایی که دارن این برنامه رو میبینن براشون جذابه، حالا اونایی که صوتی دارن میبینن، من یه توضیح بدم. یه جغدی روی شونه آقای عسکری هستش که کل این مدت بدون اینکه اصلا بخواد فرار بکنه، ما توی محیط کاملا آزادیم و هیچ قفسی اینجا وجود نداره، این جغد همیشه رو شونه ایشونه. یعنی هر موقعی از سال بیاید اینجا میبینید آقای عسکری با این جغدشون دارن اینجا راه میرن. داستان این جغده این چیه؟ جغد دقیقاً جزء همون جوجه هاییه که اومده پیش ما. این دقیقاً 3 هفتهش بود اومد پیش ما. حالا مبدأش کجا بوده و چجوری رسید دست ما نمیدونیم. اینو سازمان محیط زیست آورد به ما تحویل داد. تقریبا من شدم باباش. یعنی چون از جوجگی خودم هر 2 ساعت یه بار بهش غذا دادم، تا یه سنی تا 1 ماه و نیم 2 ماه جوجه ها باید هر 2 ساعت یه بار 3 ساعت یه بار غذا بخورن، همین تو ساعتشون کم میشه تغذیهشون دیگه. اون آدم امین ترینه، یعنی قشنگ من نقش هم مادر رو بازی میکنم واسش هم بابا. و واقعا این حیوانیه که از نظر پر سالمه ولی قابلیت رهاسازی نه ما تایید میکنیم واسه رهاسازی نه سازمان محیط. اینا متاسفانه دیگه حذف شدن از طبیعت، حالا به خاطر خودخواهی ما آدم هاست و اشتباه ما آدم ها. خیلی موقع هستن که ما آدم هایی میبینیم که میرن یه جوجه میبینن یه آدمی دستشه، حالا از نظر خودشون اون آدم صلاحیت نگهداری نداره، پول میدن میخرن اون حیوان و این اشتباهه. این کاملا اشتباه، چون اون آدمی که داره میفروشه رو دارین ترغیب میکنین به صید مجدد. یه حیوان اینجا داشتید منیژه بود، چی بودش؟ اونم دقیقاً با هم چی قضیه اومد. اون چی بود داستانش؟ اون یه کرکس مصریه که هولوش 5 سال پیش شاید 6 سال پیش این یه خانومی متاسفانه رو دلسوزی، همین بحثی که ما میگیم، یه سری خودخواهیه یه سری دلسوزی اشتباه غلط. این اگه آقایی که داشته جوجهشو میفروشه خریده که به نظر خودش این آقا صلاحیت نگهداری نداشته، این آقا میتونست حیوانو بکشه ولی ایشون نه. این حیوانو خریده از اون آدم، 1 سال نگرش داشته. نگهداری پرنده شکاری اصلا کار راحتی نیست و اصلا نه تو هیچ جای دنیا توصیه میشه به آدم غیر متخصص، نه ما خودمون تو ایران. به هر حال ایشون بعد 1 سال نیم 2 سال آورد پیش ما، به ما اهدا کرد و خیلی جالب بود. این حیوان هیچ واژه‌ای به اسم طبیعتی واسش تعریف نشده، مثل بقیه پرنده هایی که ما اینجا داریم و قابلیت برگشت به طبیعت رو نداره. ولی چیز خیلی قشنگ و جالبی که داشت، چون پیش یه خانم بزرگ شده بود، مانتو رو میشناخت. بعد اصلا مردم که می اومدن رد میشدن، خانوما رو اصلا مانتوش رو میدی، حالا نمیدونم به رنگش بوده چی بوده دقیق من نمیتونم از دیدگاه اون حیوان بگم، ولی دنبال اون آدم راه میرفت. خیلی فان بود. واسه مردم هم جذابیته ولی واسه ما که کار حیوانات حیات وحش میکنیم اینا همه قصه است. برای اینکه میبینیم یه حیوانی که در خطر انقراضه باید تا آخر عمرش تو قفس بمونه. صحبت
پدرانگی برای جغدا شد. این اولین تجربه شما واسه پدرانگی واسه جغدا نبوده. یه داستان خیلی جالبی داری با 5 تا جغدی که 5 تا فکر کنم بیشتره. چی بود داستان؟ 4 تا بودن. 2 سالی که باغ پرندگان تعطیلی بود به خاطر کرونا، یه محیط خیلی آروم و دنجی شد که شاووفای ما شروع کردن جوجه دادن و یه اتفاق خیلی خاص بود که ما تو اسارت تونستیم تکثیر کنیم. یعنی پرنده‌های وحشی توی باید اسارت خیلی شرایط خاصی داشته باشن که تکثیر شن و ما این شرایط مهیا شد براشون به تکثیر شد، ولی با یه سختی خیلی عجیب و غریب که واسه تعریف کردم. خب حالا تعریف کن از الان اول. تعریف حوصله‌شو نداری که تعریف کنی. ما یکی از جغدای مادهمون، شاووفامون، بیرون ما 8 لونه داریم براشون که اینا برن تو لونه. حالا به چه دلیلی خودش صلاح دونسته دم در یک از لونه ها زمین رو کن، اونجا تخم گذاشت و ما رسیدگی بهش میکردیم. حواسمون بود که این تخم گذاشته. تا جوجه ها در اومد تصمیم گرفتیم که بمونه زیر مادر، ولی باز خطر اینو داشتیم که شب بقیه جغدا حمله کنن چون بیرون لونه بود. ما تصمیم گرفتیم هر روز 3 بار اینا رصد شن، شمارش بشن که اگر یک روزی به هر دلیلی یک دونشون حذف شد بقیه رو جدا کنیم از مادر، چون احتمال وجود داره که بقیه همین اتفاق واسه شد. یک روز توی شمارشامون دیدیم یه جوجه نیست و من سریع به مدیریت اعلام کردم و با همکارم رفتیم تو قفس و دیدیم که گفتیم ورشون می‌داریم جوجه دیگه. خودمون از فکر کنم 8-9 روزگی بود، 8 یا 9 روزگیشون بود. گفتیم که خودمون بزرگ کنیم دیگه، چاره نداریم دیگه، چون یه دونه خورده شده احتمال داره بقیه هم اتفاقش بیفته. رفتیم دیدیم که جوجه پیش یک شاهبوف دیگه توی لونه هست، تو لونه بالا. گفتم خب دیگه باید ورشون بریم، چون شروع کرد راه افتادن، احتمال داره از اون بالا پرچه پایین یا خورده شه. ما این جوجه ها رو برداشتیم، خلاص 8 یا 10 روزش 3 تا جوجه شاهبوفی که هر کدوم وزنشون 210 گرم بود، بین 180 جوجه آخری تا جوجه بزرگه 230 گرم. من شدیم اونا رو بزرگ کنیم خودمون. یکی از پروسه‌های عجیب و سختی که ما داشتیم و واقعا اگر هیچ هم من هم همکارم آقای فیاجی اگر واقعا عاشق نبودیم نمیتونستیم اینا رو زنده برسونیم به مرحله بزرگیشون. این جوجه ها بزرگ شدن با سختی، یعنی ما شب پرنده شکاری شب پرواز مثل جغدا شبا بیشترین تایم غذا خوردنشون. ما هر 2 ساعت یه بار ما تکثیر موش داریم به خاطر غذای پرنده هامون، موش سوری. هر 2 ساعت یه بار شروع کردیم بچه، چون خیلی کوچیک بودن نمیتونستیم موش بالغ بهشون بدیم، هر 2 ساعت یه بار بچه موش به اینا فورس میکردیم. فورس یعنی این که به حالت خودش نمیخوره پرنده، ما به زور میکنیم تای حلقه حیوان. به زور که میگم یعنی با دقت و اصولی ها، نه اینکه به زور حیوان رو چیز کنیم. با کلی سختی، یعنی ما دقیقاً 1 ماه من و همکارم شبانه روز تو باغ پرندگان زندگی میکردیم، واقعا زندگی میکردیم با اینا رو بزرگ کردیم. وقتی 2 ماه رد کردن خب ما خیالمون راحت شد که اوکی 2 ماه رو رد کردن و احتمال خطر مرگشون شاید 5%. بعد دیگه اعلام کردیم به مدیریت تصمیم گرفت برای اینا جشن تولد 2 ماهگی گرفتیم. خیلی قشنگ بود. یه تابلو هم داشتیم که همه بازدیدکننده ها اومدن تو مراسم شرکت کردن، امضا کردن. این نگهداریه رو یه خورده بیشتر باز میکنی؟ یعنی چی نگهداری میکردی؟ چه جوری بود؟ ببین اینا رو ما بردیم تو یه اتاق گرفتیم و مجموعه با اینا تقریبا زندگی میکردیم. یعنی من شب میخوابیدم، این جوجه ها به یعنی ترتیب شب و روز میخوابیدی همینجا اینا رو نگهداری میکردی؟ مثلا روز ما روال طبیعی کارمون رو داشتیم، ولی شبا نوبتی من و همکارم نوبتی هر 2 ساعت یه شب در میون من میشدم یه شب همکارم و با اینا زندگی میکردیم. یعنی با اینا میخوابیدیم، هر ساعت میذاشتیم 2 ساعت دیگه بلند میشدیم. روز اول نمیتونستیم حتی جوجه آخریه رو، به خصوص جوجه آخریه چون خیلی وزنش پایین بود و خیلی کوچیک بود و اینا تایمی که خیلی جوجن کورن نمیبینن اصلا.
برای همین معمولا از 1 ماه و نیم 2 ماه بعد شروع میشه یواش یواش تار دیدن، تاریا میره، دیدشون قوی میشه و واقعا نمیدیدن. یعنی ما اگه اصلا موش هم دستمون میدین اینا فکر کنم فقط یه سایه میدیدن، شاید سایه هم نمیدیدن. یعنی ما چون از هیچ چیز پژوهشی واقعا نداریم تو این زمینه و میگم ما جزو معدود مراکزی هستیم که شروع کردیم گونه‌ای در خطر انقراض رو تکثیر کردن تو اسارت. تو ایران، البته خارج ایران هست، یه تحقیقات خیلی مفصلی هست، همه چی علمیه. ما تو ایران جزو دومی یا اولی میشه که شاهبوفا چیز کردیم و خیلی جالبه که ما هر 2 ساعت یه بار این حیونا رو دونه دونه، بعد هم نقش مادر رو بودیم، هم باید حواسمون باشه سرد نشه، بدنشون سرد چون اینا زیر مادرن دیگه، یعنی اصلا پر ندارن، مثل جوجه عروس هلندی یا توتی سالان که به دنیا میاد گوشته، هنوز به پر نرسیده بودن و کرک بود. هیک مراحل کرکا تبدیل پر میشه، پرا در میاد، بزرگ میشه، حیوان شروع میکنه راه رفتن. یکی از بزرگترین معضلات ما رسوندن بهشون، رسوندن استخون یا کلسیوم مورد نیازشون که حتما باید موش این کارو میکردیم. 2 هفته اول واقعا بخصوص جوجه کوچیکه رو ما موشو با بلندر له میکردیم، حالت قیف، با قیف بهش غذا میدادیم، یه مخلوط آبکی فرم که حتی استخون همه چی اینا میکس شده تو هم که حیوان کمود کرد شده بماند. یه سری زیر نظر دامادش مجبوره داروهای مورد نیاز همینا تامین شده بود، ولی مدت زمانی که ما باید با اینو زندگی میکردیم سخت بود و چون وقتی اولین مجموعه هستی داری این کارو میکنه یک حساسیت خاصی روش هست و اهمیت بزرگ کردن و زنده نگه داشتن این 3 تا جوجه واسه ما خیلی اهمیت داشت. 15 روز 20 روز همین روال گذشت، جوجه ها تقریبا بزرگ شدن تا خیلی جالب بود که ما دیدیم که بعد ما هر روز صبح که میای من همکارم شروع میکنیم قفسامون رو دونه دونه چک کردن، پرنده‌مون رو چک کردن، دیدیم که باز یه رفتار عجیبی تو قفسه و این خیلی واسه ما سوال برانگیز بود که چرا اینجوریه. بعد از دقیقاً 1 ماه یک ماه دقیقاً بعد 1 ماه همکارم یه عکس واسم فرستاد، دیدیم یه جوجه دیگه تو همون لونه که یه دونه شابوف و این خیلی واسه ما عجیب بود چون شابوفا کلا پرنده شکاری وقتی که جوجه دارن بسیار مهاجمه، حتی به هم نوع خودشون و بسیار پرخاشگرن و این واسه ما عجیب بود که دیدیم که همون مادری که این 3 تا جوجه مال اون بود همونجا باز میخوابه، بعد اون نر غذا می آورد به این ماده میداد، این ماده میداد به اون یکی ماده و این خیلی واسه ما عجیب بود. رفتار ما شنیدیم که پرنده شکاری تک همسرن و این خیلی واسه ما عجیب بود که 1 نر و 2 ماده و این 2 ماده ارتباطشون خیلی واسه ما عجیب تر بود واقعا. به معمولا اینجوریه که اگر جوجه یا هر پرنده دیگه نزدیک لونه پرنده شکاری بشه که لونه داره حمله بهش میشه و شکار میشه، در صورتی که این جوجه رفت پیش اون مادر و هیچ آسیبی ندید. علت جدا کردن ما هم همین بود. بعد ما این 3 تا جوجه رو که آوردیم گفتیم اسمشون بذاریم. هر روز داستان شنگول و منگول و حب انگور، این 3 تا بچه شد اسمشون چنگول و منگول و حب انگور. اون آخریه که پیدا شد ما خیلی واسمون جالب چون ما رفتیم تو اونی که تو همون لونه اونی که جوجه رو آوردیم و ما اینو ندیدیم، مثلا این جوجه اسمش گذاشتیم نهان و خیلی رفتارهاش عجیب و خاص بود، بخاطر اینکه بود که جوجه‌ای بود که بیشتر پیش مادر بوده تا 1 ماه و نیم پیش مادر بوده، با این جوجه‌ای که ما خودمون بزرگ کردیم کاملا رفتارش فرق داشت. در اصل ما این 4 تا جوجه رو بزرگ کردیم با سختی، واقعا با سختی بزرگ کردیم، تولدم براشون گرفتیم و همون بحثی که داشتیم که این قابلیت رهاسازی ندارن با هماهنگی سازمان محیط زیست انتقالشون دادیم به یه مرکز نگهداری دیگه که می‌خواست. ما ظرفیت قفس شاهبوفامون پر شد. نه داستان جوجه ها بود.